سلام. امروزه صنعت غذا و خوراکی به غولی بزرگ در دنیای پول و سرمایه تبدیل شده است. صنعتی که با صنعت‌های معتبر و پردرآمد امروز به راحتی برابری و فعالیت می‌کند، مانند صنعت میکاپ، ماشینسازی و تکنولوژی. اما امروزه به دلیل فعالیت‌های گسترده بشر در بیرون از منزل، احتیاج مبرم بشر به غذاهای آماده و نیمه آماده بسیار زیادتر از گذشته گردیده است. از انواع غذاهای نیمه آماده مانند نودل، اسپاگتی و لازانیا از جمله محبوب ترین غذاهای انسان تبدیل شده است. در این ویدیو قراره که با تاریخچه نودل و لازانیا آشنا بشیم. غذاهایی که با یک بار چشیدن طعم آنها به راستی به خوردن آنها معتاد خواهید شد. قبل از هر چیز، اگر می‌خواهید بیشتر در زمینه تاریخ خوراکی ها از جمله نودل و لازانیا بیشتر اطلاعات کسب کنید، حتما کانال من رو سابسکرایب و برای هرچه بیشتر شدن حمایت از این کانال این ویدیو رو لایک کنید. ممنون. نودل، خوشمزه، در دسترس و در یک کلمه عالی. نوعی غذا که از برش خمیر ورنیامده به دست میاد. خمیرهای نازک و بلند. در دنیای مدرن شکل‌های بسیار زیادی از نودل تهیه می شود، مثل فرم‌های لوله‌ای، موجی، رشته‌ای و صدفی. دستور پخت نودل معمولاً اینه که نودل را از پاکت در آورده و در آب جوش به همراه کمی روغن و نمک طبخ کنید. اما در بعضی از مناطق جهان نودل رو در ماهیتابه سرخ میکنن. اما آیا میدونید نودل و پاستا چه تفاوتی با یکدیگر دارن؟ نودل و پاستا از نظر ظاهری شبیه به هم هستند، اما با هم تفاوت‌های اساسی هم دارن. نودل از آردهایی با قشای نرم درست میشه، این در حالی که آرد مخصوص پاستا در اکثر مواقع سخت و از دروم که نوعی گندم سخت و زبره تهیه میشه. چون آرد اصلی نودل نرم طبعه، رنگ نودل هم نرم و لطیف میشه. اما آرد اصلی پاستا بافتی لاستیک مانند و سفت به پاستا میده. در تهیه نودل به اون نمک هم اضافه میکنن تا چسبندگی خمیر بیشتر بشه. این در حالی است که در تهیه خمیر پاستا هیچ نمکی وجود نداره. خب دوستان، اگر تا این لحظه با من همراه بودید و از کنکاش در دنیای صنعت غذا و خوراکی ها لذت بردید، حتما با لایک، کامنت و سابسکرایب و شیر کردن این ویدیو به دوستان خود از من حمایت کنید. ممنون. انواع مختلفی از نودل وجود داره، مانند نودل رامن. این نوع نودل از آرد گندم تهیه میشه و مملو از پروتئینه. در ژاپن اکثرا رامن رو با تخم مرغ درست میکنن. نودل سوبا، این نوع نودل از آرد گندم تهیه میشه و بسیار باریکه، رنگش هم قهوه‌ایه و همچنین در ژاپن بسیار محبوبه. نودل اودون، این نوع نودل پهن و ضخیمه و در خود نمک هم داره. و در نهایت نودل سومن با سس چیلی سرو میشه و بسیار باریکه. اما میرسیم به تاریخچه آغاز نودل. آغاز نودل برخواسته از شرق یا اومده از غرب. کمی صبر داشته باشید. نودل، این رشته های باریک جذاب، شاید براتون عجیب باشه، اما باید بدونید که نودل ریشه آلمانی داره و در آلمان قدیم به خمیر مایع غلتانده در روغن نودل میگفتن. در چین به نودل ماین یا میان گفته میشود و جزو محبوب ترین سوپ ها به شمار میاد. در بحث کلی نودل منشأی فرافرهنگی داره و در اکثر فرهنگ‌های غذایی محبوبی خوراکی بسیار محبوب هم به شمار میره. مثلا در ویتنام، ژاپن، کره و ایتالیا نودل معروف و محبوب و بسیار شناخته شده است. اما به چه دلیل نودل در اکثر دنیا تهیه میشه؟ جواب ساده است: راحتی پخت، در دسترس بودن و طعم ساده‌ای از خمیر. مثلا اگر شما میخواهید به کوهنوردی، دره‌نوردی یا طبیعت‌گردی برید، اگر چند بسته نودل به همراه ادویه، یک فلاسک آب جوش یا مقداری نان داشته باشید، مطمئن خواهید بود که گرسنه نخواهید موند.
سازگاری این نوع غذا با طبع طبیعتگرای انسان باعث شده که مردم عاشق خوردن نودل در هر طعم و مزه‌ای باشند. کانال‌های بسیاری در یوتیوب هست که فقط به بررسی و خوردن انواع نودل میپردازند یا به رستوران‌هایی در چین و ژاپن میرن که در اون نودل با طعم‌های مختلف و متفاوت طبخ میشه. میبینید نودل فرای از یک طعم، یک برند و استاندارد غذای جهانیه. بسیاری از کشورها خود رو خالق نودل معرفی میکنن، اما در این میان جدال اصلی بین ایتالیا و چینه. ایتالیایی ها همونطور که خود رو خدای پیتزا میدونن، به همون سبب خود رو اولین پیشگامان طبخ نودل میدونن، در حالی که چینی ها استدلال میکنن که اونها نودل رو اختراع کردن. البته چینی ها معتقدن که نودل در ابتدا در چین ایجاد شده و سپس از طریق سفرهای دریایی مارکوپولو به غرب اروپا راه پیدا کرده. البته چون کشت گندم ابتدا در خاور نزدیک یعنی غرب آسیا، ترکیه و مصر صورت گرفته، سپس به جاهای دیگر راه پیدا کرده، به این سبب شاید این کشورها هم خودشون رو مدعی نودل بدونن. اما باید این رو هم بدونید که اکثر مردم دنیا طبق آمار تاریخچه پاستا و نودل رو یکی میدونن، اما این دو با هم تفاوت هم دارن. نودل معمولا با آرد آسیاب شده از گندم معمولی درست میشه، در حالی که پاستا از سمولینا دوروم که بزرگتر و درشتر از آرد معمولی تهیه میشه. به عبارتی همه رشته ها ماکارونی هستن، اما همه ماکارونی ها رشته نیستن. دقت کنید. به عنوان مثال نودل هیچ شباهتی به یک نوع ماکارونی به نام لانه پرنده که در ژاپن تخلیق میشه نداره. خب با نودل هم آشنا شدیم، بد نیست با لازانیا هم آشنا بشیم. اگر تا اینجا با من همراه بودید حتما با لایک و سابسکرایب من رو خوشحال و کانال رو حمایت کنید. لازانیا قدیمی ترین نوع پاستاست که به صورت ورقه های پهن در میاد. کلمه لازانیا از واژه یونانی لازانا گرفته شده که به معنای قابلمه است، یعنی غذایی که در یک قابلمه بزرگ درست میشه. به هر حال لازانیا نوعی پاستاست که به صورت ورقه های پهن در تعداد انبوه تولید میشه و شما میتونید اون رو با گوشت سبزی سرو کنید. مرسی از شما، از همراهیتون. امیدوارم من رو با لایک، کامنت و سابسکرایب حمایت کنید. دوستان تا درودی دیگر، بدرود.